امروز روایت مردی رو میشنوید که از ترس تن فروشی دخترها و همسرش دست به قتل 4 نفر میزنه. 4 نفر کشته. کیا رو؟ مادرزن، پدرزن، 2 دختر گلم. قبل از شروع از همین پایین لایک و سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا ویدئوی بعدی رو از دست ندی. بریم به تهران، خیابون مدنی جنوبی، 24 مهر ماه سال 97. منصور یک مرد 47 سال است که توی 21 سالگی ازدواج کرده و صاحب 2 دختر به اسم سلماز و ساناز شده. سلماز 21 سالشه و دانشجوی رشته حقوق. ساناز 17 سالشه و هنوز محصله. یکی از مهمترین قسمت‌های یک پرونده جنایی آشنایی با قاتل و بررسی دوران کودکیشه. خانواده بچه‌هایی که توی مدرسه تحصیل می‌کردن اکثراً خلافکار بودن و قصدشون از فرستادن بچه‌ها به مدرسه صرفاً فقط این بود که سواد خوندن و نوشتن رو بچه‌ها یاد بگیرن و قصد ادامه تحصیل بچه‌هاشون رو نداشتن. پدر منصور یک کارگر ساده بود. یه روز از طرف مدرسه میان در خونه تا با پدرش صحبت کنن. بهش میگن پسرت خیلی باهوشه و استعدادهاش توی مدرسه ما کشف نمیشه. بهتره بچه‌ت رو بفرستی به یک مدرسه بهتر توی منطقه نیاوران تا اونجا تحصیل کنه، بتونه شکوفاشه. منصور 8 ساله بود و 2 ماه از این اتفاق میگذشت و خوشحال بود که قراره بره یک مدرسه بهتر. از طرفی پدرش هم توی تکاپو بود که بتونه شرایط تحصیلی بهتری رو برای پسرش فراهم کنه که حداقل این پسر یه چیزی برای خودش بشه. اما یک روز عصر که توی خونه منتظر پدرش بودن، پدرش دیر میکنه و علت این دیر کردن این بوده که پدرش توی مسیر متاسفانه فوت شده بود. اما از دست دادن پدر توی اون سن منصور رو افسرده میکنه و مجبور میشه برای همیشه رویای تحصیل توی یک مدرسه بهتر رو فراموش کنه. پاییز بود، یادم فصل نارنگی تازه اومده بود، نارنگی سبز. بعد منتظریم بودیم که پدرم از خونه از در حیاط وارد شه. دیدیم خبر پدرم مردن که سر خیابون خورده زمین مرده. بعد از فوت پدرش، مادرش امکان نگهداری منصور رو نداشته به خاطر فشار مشکلات اقتصادی که داشت بهش می اومد. شروع میکنه به بهانه تراشی. بهش میگفته تو چرا دیگه درس نمیخونی؟ تبعیدت میکنم شهرستان بری پیش خواهرت بلکه آدم شی. از همینجا منصور حس بی‌اعتنایی، طرد شدگی، رها شدگی عاطفی رو از طرف خانواده تجربه میکنه. متاسفانه مادر منصور به مدت 2 سال این بچه رو میفرسته شهرستان تا پیش خواهرش زندگی کنه، خواهر خود منصور. و توی این 2 سال 1 بار هم نرفت این بچه رو ببینه. اوضاع منصور توی اون شهرستان اصلاً جالب نبود، چون زبان محلیشون رو بلد نبود. از طرف بچه‌های مدرسه هم مدام کتک میخورد. چند ماه اول بچه‌های مدرسه اون رو کتک میزدن، اما از یه جایی به بعد تصمیم میگیره مقابله به مثل کنه. حالا منصور اونا رو کتک میزد و مدام توی مدرسه درگیری داشتن. روزها رو مدرسه میرفت و بعد از ظهرها وقتی برمیگشت خونه، دامادشون یعنی شوهر خواهرش مجبورش میکرد توی کارها کمکش کنه و این بچه 8 ساله انقدر کار کرده بود پوست کف دستش ترک خورده بود. معلمش و بچه‌ها براشون عجیب بود که این چرا همیشه دستاش یا سیاهه یا ترک خورده. برای همین همیشه ازش میپرسیدن چرا دستات انقدر سیاهه و ترک خورده. منصور جواب میداد آخه کار میکنم. همه با شنیدن این موضوع شوکه میشدن که مگه بچه 8 سالم کار میکنه؟ اونم در حدی که کف دستش ترک بخوره. رها شدن از طرف مادر یه طرف، ظلم داماد و خواهرش از طرف دیگه توی شهر غریب، همه اینا باعث شده بود منصور درگیر یک خشم پنهان بشه که همه این خشم رو فرو داده بود. بعد همیشه مهمان که میومد من باید آفتاب پر میکردم میبردم اونجا. بیشتر چیزی نه عذابم میداد که چرا مهمان خودش آفتابش بر نمیکنه برای دعوتش. من باید این کار بکنم. خودم که دستش میخواستم من کاملا میترسیدم چون حیاط خیلی بزرگ ولی جرأت هم نمی‌کردم به کسی بگم که مثلا منو ببره تا اونجا.
مراقب خودم بودم. یه روز یکی از همکلاسی‌هاش سگش رو میاره پیش منصور و منصور رو تهدید میکنه. میگه به سگم میگم بگیرتت. از اونجایی که منصور از سگ میترسید، هرچی التماسش میکرد که دست از این کار برداره، اون پسر بیشتر لذت میبرد و بیشتر تهدیدش میکرد. منصور از ترسش اولین خشونت زندگیش رو بروز میده. یه سنگ بزرگ برمی‌داره و اون رو به سمت اون پسر و سگش پرتاب میکنه و از قضا اون سنگ میخوره به پای اون پسر و این موضوع به مدیر و ناظم مدرسه کشیده میشه. بهش میگن چرا دوستت رو با سنگ زدی؟ منصورم کامل تمام جریان رو برای معلمش، ناظمش و مدیرش تعریف میکنه که این یه دفاع از خود بوده، این منو تهدید کرد، منم از خودم دفاع کردم. اونجا ناظم مدرسه پشت منصور در میاد و منصور احساس میکنه که من انقدرام تنها نیستم، یه نفر هست که ازم حمایت کنه. وقتی کمی بزرگتر میشه ترک تحصیل میکنه و میره توی یه مطب به صورت تجربی پانسمان کردن زخم و تزریقات رو یاد میگیره. برای اینکه بتونه شغل مستقل خودش رو داشته باشه، یه جایی رو اجاره میکنه و اونجا شروع میکنه به پانسمان کردن، تزریق سرم، آمپول. در واقع میشه گفت یه مطب کوچیک تجربی داشت. یه منشی هم برای مطب استخدام میکنه. این دختر خیلی شاد بوده و خیلی هم بانمک بوده. بعد از یک مدت کوتاه همکاری با این دختر متوجه میشه یه حسایی به این دختر داره و اون دخترم از منصور بدش نمی اومد. برای همین خیلی سریع وارد رابطه شدن و سعی کردن بیشتر همدیگر رو بشناسن. منصور 21 سالش بود، تنها بود. از طرف مادر و خواهرش و زنایی که توی زندگیش بودن همیشه آسیب دیده بود و حس ترس و طرد شدگی از طرف خانم‌ها توی وجودش خیلی زیاد بود. اما تلاش میکنه به این احساساتش توجهی نکنه و زندگی جدید خودش رو شروع کنه با این دختر. توی دوران آشناییشون با هم دیگه این دختر خانوم به منصور گفته بود که من بچه واقعی پدر و مادرم نیستم، من سر راهیم و اینا منو به فرزند خوندگی قبول کردن. اما این حرفا روی احساس منصور هیچ تأثیری نمیذاشت، یعنی باعث نمیشد که علاقش رو به این دختر از دست بده یا از ازدواج کردن با این دختر منصرف شه. و بعد از ازدواجشون منصور متوجه میشه تمام اون حرفایی که در رابطه با فرزند خوندگی این دختر بهش زده بود همش دروغ بود و این فرزند واقعی این خانواده است. اما به خاطر کمبود توجه و محبتی که این دختر توی زندگیش داشت تلاش میکرد این حرفها رو به منصور بزنه تا ترحم بیشتری برای خودش بخره. الان سال اولیه که با هم زیر یک سقف زندگی میکنن و از اونجایی که این دختر خیلی به خودش میرسید منصور ازش قول گرفته بود که نباید لاک بزنی، نباید آرایش کنی، بی‌حجاب نباید بچرخی چون من روت غیرتیم. خانومش هم قبول میکنه، اما ذاتاً این دختر خیلی بروز بوده و خانواده‌اش این رو به عنوان یک دختر قرتی میشناختن. اما منصور ازش یک آدم کاملا متفاوت ساخته بود. به زور چادر سرش کرد و اگر کوچکترین آرایشی توی صورتش احساس میکرد یه دعوای بزرگ راه میافتاد که آخرش به کتککاری ختم میشد. جالبه که بعدش سریع پشیمون میشد و میرفت عذرخواهی میکرد، اما آخرش هم پررو بود. میگه خب تقصیر خودت دیگه، قولاتو زیر پا گذاشتی، منم عصبی شدم زدمت. خودشو میزدم، خود زنمو میزدم. چرا؟ وقتی یه حرفای نامربوط میزد، وقتی مثلا یه حرفایی میزد که نباید میزد. قول چی بود؟ مثلا یه لباس بد نپوشه، لاک نزنه، آرایش غلیظ نکنه، این کارا رو نکن. اون قولاش پا گذاشته رو قولای خودش. حتی من نمیذاشتم انجام بده، میخواست انجام بده حتی کتکش میزدم، کتک زیاد بهش میزدم. زیاد کتکش میزدی؟ آره. داد و فریاد چی؟ دادم میزدم. دادم میزدی؟ آره. دقیق برام بگو که چه حالتی پیدا میکردی؟ یه لحظه میتونم به جرئت بگم که روانم انقدر دست میده. انگار اون طرف جلو چشم خودم یه جوری دیگه میبینمش. چه جوری میبینیش؟ به صورت یه دشمن میبینمش. خب جور میبینم. چون همه بدبختی یادم میومد تو اون لحظه. اینو میخوام خدمتتون بگم. بدبختی‌های دوران کودکی منظورته؟ همش یادم میومد. همش یادم میومد. بعد همش میگفتم مادرم چرا با من این کارو کرد؟ چرا اون برادرم این کارو کرد؟ چرا این کارو کرد؟ همه این حرفا اصلا همش با هم دیگه قاطی میشد. یعنی وقتی که تو با همسرت درگیر میشدی، حالا چه به صورت
لفظی چه فیزیکی و دعوا، تمام مشکلاتی که از کودکی با خودت کشیده بودی همه میومد جلوی چشم، همه جلوی چشمم میومد. و این چه اثری میذاش روی رابطه ای تو با همسرت اون لحظه؟ بیشتر عصبانی میشدی؟ میگم عصبانیتم خیلی طول نمیکشید. اما متاسفانه وقتی که منصور 43 سالش بوده، زندگی این زوج با وجود 2 دختر به طلاق منتهی میشه. زنش از شکاک بودن و کتک هایی که از منصور میخورد دیگه واقعا خسته شده بود. از طرفی منصور با بچه ها هم رفتار درستی نداشت. همه اون خط قرمز هایی که برای زنش گذاشته بود الان برای دخترهاش هم داشت اجرا میکرد. منصور در واقع دلال ملک و ماشین بود و تحصیلات خاصی تو این زمینه نداشت، اما به صورت تجربی یه ملک رو میخرید، میفروخت، با سودش و اصل پول یه خونه یا ویلا میخرید، دوباره انقدر این کار رو ادامه میداد و این سودها رو جمع میکرد، توی کار خرید و فروش ماشین هم ازش استفاده میکرد. دوره کوتاهی مربی بوکس بود و مدرک مربیگری سال 72 رو داشت و یک باشگاه رو هم اداره میکرد. در کل اوضاع مالی خوبی داشتن و یه ویلا هم توی شمال کشور داشتن که هر وقت خانوادگی یا مجردی دلشون میخواست به اونجا سر میزدن. منصور یه کوچولو سر و گوشش هم میجنبید و با وجود اینکه زن و بچه داشت هر کاری که دلش میخواست میکرد و هر بار زنش مچش رو که میگرفت منصور انکار میکرد و طی این سالها بارها خیانت کرد اما گردن نگرفت. دیدگاهش این بود که من مردم، هر کاری میتونم بکنم، اتفاقی برای من نمیفته، چیزی از مردونگی من کم نمیشه بلکه اضافه هم میشه، اما شماها ناموس منید، حق ندارید حتی توی خیابون به خودتون برسید. و خیانت این آقا اضافه شد. این آخرش خیانت میکرد با کسایی که رابطه داشت و دوست بود به خونه آورده بود. خونه نه، ولی میدونم که تو ویلای شمال رفته بودم. دیدم با کسایی رابطه های غیر شرعی برقرار میکنه، یعنی هیچ حرمتی توی رفتاراش نیست. طلاقتون هم این اتفاقات بود ولی خیلی علنی نبود و اگر چیزی رو مثلا میدیدم میپرسیدم خیلی باز نمیکرد، مطرح نمیکرد، یا مثلا میزد زیرش، نمیپذیرفت، میگفت نه من این کار نکردم، من تو رو دوست دارم، زندگی رو دوست دارم. ولی دخترش و خانومش مثلا همونطوری که اون دوست داره بگردن که کسی تو جامعه به اونا نگاه بد نکنه ولی خودش آزاد باشه تو روابطش. این مرد به زور و اجبار بچه‌هاش رو با چادر به مدرسه میفرستاد. در حدی رسیده بود که اطرافیان و خانواده و نزدیکانشون میگفتن منصور اموله. این به هیچ عنوان به معنای توهین به پوشش چادر نبود، بلکه مردم به خاطر این مسخرش میکردن که افکار و عقایدش متفاوت از رفتاری بود که از خودش توی جامعه نشون میداد، یعنی رفتار متناقض با عقاید دینی که داشت. خانواده های عزیز، بچه ها از شما الگو برداری میکنن. نمیشه خودت سیگار بکشی بعد به بچت بگی حق نداری سیگار بکشی، یا مشروب بخوری بعد بگی چرا مشروب خوردی. خب خودت اول نکن تا دست بچت هم نبینی. البته که از یک سنی به بعد دیگه دخترها رو نتونست کنترل کنه و دخترها اونجوری که دوست داشتن لباس میپوشیدن و آرایش میکردن. 4 سال از جدایی منصور و همسرش میگذشت، اما منصور همچنان زنش رو به عنوان ناموس خودش، به عنوان زن فعلیش قبول داشت، با اینکه جدا شده بود. اگر به گوشش میرسید که زنش داره جایی میره یا داره کاری رو انجام میده، عصبی میشد که چرا نمیتونه این زن رو کنترل کنه. درسته شاید به عنوان مادر بچه‌ها بتونی روش یکم غیرت به خرج بدی، اما به عنوان همسرت غیر ممکنه. مدام به بهانه‌های مختلف بچه‌ها رو میبرد خونه مادرزن و پدرزنش تا آمار همسر سابقش رو بگیره، ببینه چیکار میکنه، کجا میره، با کی میگرده. تا یه روز صبرش تموم میشه، مادر بچه‌ها رو میکشه یه کنار، بهش میگه ببین من اخلاقمو درست میکنم، بیا برگردیم با هم دوباره ازدواج کنیم، و با چرب زبونیش این زن رو راضی میکنه. بهش میگه ما 2 دختر داریم، به خاطر دخترهامونم که شده بیا دوباره این زندگی رو شروع کنیم. البته این بار عقد رسمی نمی‌کنن و بین خودشون صیغه محرمیت میخونن. چند ماه میگذره و مادر بچه‌ها به خونه رفت آمد داشته و مدام حرف عقد دائم رو وسط میکشید، چون منصور بهش قول داده بود بعد از چند ماه با هم عقد رسمی میکنن. اما منصور هر بار به یه بهانه‌ای از زیر بار عقد رسمی فرار میکرد. گفت عقد میکنیم، عقد نکرد.
هرچقدر گفتم این رابطه ممکنه رابطه اشتباهی باشه، عقد کنیم. بعد گفتش که سالگرد ازدواجمون که شد میخوام یه ماشینی چیزی برات بخرم بعد عقد کنیم. گفتم من ماشین نمیخوام، عقد کنیم. گفت باشه پس بذار سالگرد ازدواجمون شد بری خودش نیورد. گفت تولدمون شد بری خودش نیورد. 4 سال از اون روز گذشت و با همین وعده وعید ادامه داد. 4 سال اختلافاتی که قبل داشتیم هم باز اون اختلافات بود. همسرش همین اواخر تمکین نمی کرد و احساس خیلی بدی داشت از اینکه با بچه‌هاش و شوهر سابقش توی یک خونه به عنوان زن صیغه‌ای داره زندگی میکنه. وجهه خوبی برای خودش و خانوادش نداشت. از طرفی احساس میکرد توی این خونه یک خدمتکاره، از صبح میپخت، میشست و خونه رو تمیز میکرد و به بچه ها میرسید. در نهایت آخر شب هم باید خدمات جنسی به شوهرش میداد، اما خبری از عقد کردن نبود. شب 18 مهر ماه همسر منصور ازش اجازه میگیره تا فردا صبح به خونه پدر مادرش سر بزنه و بعد بره به مدرسه ساناز. آخرین بار که دیدمش ساعت 9 صبح، 9:30 صبح. اما ظهر اون روز وقتی سلماز با ماشین میره دنبال مادرش تا اون رو از جلوی مدرسه برداره و برگردن خونه، متوجه میشه مادرش اونجا نیست. هرچی با مادرش تماس میگیره جواب نمیداده. اما دخترش 2 مسیج از مادرش دریافت میکنه. پیگیر شدم. همون که داشتیم پیگیری میکردیم 2 SMS دختر من اومد تو گوشیش که من دیگه نوکرتون نیستم، من دیگه اینجا تحمل نمیکنم، نمیمونم، من میرم از اینجا. اختلاف داشتی با همسر؟ نه اختلافمون هیچی نبود، داشتیم زندگی میکردیم. اختلاف مثل چیزای معمولی که تو زندگی همه پیش میاد، ولی بارها تصمیم گرفتم که برم عقدش کنم. بهش هی پیغام دادم خودم که کجایی فلان اینجایی مثلا اونجوری، مثلا بیا صحبت کنیم با هم دیگه. اومدم خونه مادر زنم. بچه‌ها کجا بودن؟ بچه‌ها خونه بودن. در واقع اون روز مادر بچه‌ها میدونست که حالاها قرار نیست توی این خونه برگرده و با هماهنگی و برنامه‌ریزی کامل تمام وسایلش رو جمع کرده بود و با خانواده خودش هماهنگ کرده بود و بعد خونه رو ترک کرده بود. همونجوری که SMS داد دخترم گفت دنبالش نگردین، خودش رفته. تا مانتوی نوش و جعبه موبایلش رو ورشته رفته. به چیز فرار از خونه رفته. منصور هر کاری میکنه تا همسرش رو پیدا کنه، اما فایده‌ای نداشت. میره خونه مادرزن و پدرزنش، التماسشون میکنه تا بهش بگن زنش کجاست. میگه میدونم شما میدونید کجاست و به من نمیخواید بگید، ولی خواهش میکنم به خاطر بچه‌هام بهم بگید کجاست، بذارید آروم شم. مادرزنش حرفی به منصور میزنه که منصور از کوره در میره و این شروع یک فاجعه بزرگه. بهش میگه زنت رفته مشهد تا صیغه مردای عرب شه، تو که مثل آدم زندگی نمی کنی. دختر ما با 40 سال سن اختیار رفت آمدشو نداره؟ رفتم میشه مادرزنم داشتم باش حرف میزدم، گفتم که کجاست؟ گفتش که رفته مشهد. گفتم زن تنها این که تا از اینجا تا سر کوچه میره و من اجازه میگیره چجوری تنها رفت مشهد؟ وقتی اینو به من گفت من دیگه چشم هیچ جا رو ندید، 2 تا فوش بعد دادم اونجا. مادرزن پدرزن گفتم مگه شما غیرت ندارید، مگه شما شرف ندارید، مگه شما انسان نیستید، مگه نمیفهمید؟ به مادرزنم گفتم به قرآن میدونی تو کجاست؟ کجا بردیش اینو قایمش کردی؟ کجا بردیش؟ قسم خورد که بگو همون قرآن به حضرت عباس من نمیدونم کجاست. همین زندگی ما رو گرفت. 6 روز تمام کار من همین بود. شب تا صبح من SMS میدادم به خانمم هیچ جوابی نمیداد. بعد من پدرزنم دوباره باهاش صحبت کردم که یه جوری دلشو به دست بیارم. گفتم خط موبایل دستشه که باور کن تا اون روز نمی‌رسم اون خط موبایلی که دستشه به نام کیه، چون زمانی که متارکه کردیم خط موبایل گرفتم. پدرزنم گفت به نام منه. خواستم بهش بگم پول بدینم بریم این خط رو بکن به نام من می‌خواستم خط رو پیگیری کنم که پیداش کنم که کجا هست، که واقعا یه مشهد یا نه، که دیگه نتونستم کار دیگه اونجا نرسید. هر شب میادم خونه کارت میخورد به استخونم. دختر بزرگم هی گفت بابا من یه خواب دیدم، قبل از اینکه همون روز که مادرش اینجوری شد گفت من یه خواب خیلی بد دیدم. گفت اگه این بحران رو بگذرونی که زندگیمون خیلی عالی میشه، اگه این بحران رو نگذرونی کلا نابود میشه. که ما کلا نابود شدیم. بچه‌ها تا حدودی از جریان با خبر بودن. مادرشون قبلا بهشون گفته بود که از این زندگی و این شرایط خسته است، کلافه شده
و قصد داره خونه رو ترک کنه. همین آخری هم که رفته بود بخواینش اینجا ببینید گوشیشو، من شاید بهش 3000 تا اسمس دادم. چی بود محتوای اسمس ها؟ گفتم چی میخوای عزیزم، چی شده، چه اتفاقی افتاده، من دوست داری، زندگیمو دوست نداری، بچه‌ها رو دوست نداری. یعنی می‌خواستی برش گردونی به زندگی؟ آره خیلی سعی کردم. منصور شبا خوابش نمی برد و هر چی با خودش فکر میکرد هیچ دلیلی برای ترک خونه، اونم توسط همسرش، پیدا نمیکرد. تنها چیزی که باعث میشد منصور چند ساعتی رو بتونه بخوابه قرص‌های قلبی بود که 13 سال پیش دکتر متخصص قلب براش تجویز کرده بود. 13 سال قبل وقتی به خاطر درد شدید قفسه سینه به دکتر مراجعه میکنه، دکتر بعد از معاینه بهش میگه قلبت هیچ مشکلی نداره، سالمی، مشکل از مغزته، به یه روانپزشک مراجعه کن، پشت گوش ننداز. اما منصور دقیقاً پشت گوش میندازه و همون داروهایی که دکتر قلب براش تجویز کرده رو به مدت 13 سال با همون دوز بدون اینکه قطع بکنه ادامه میده، بدون اینکه فکر کنه یا مشورت کنه این داروها یه وقت عوارض جانبی نداشته باشه. مدام به همسرش مسیج میداد و تهدیدش میکرد تا دیر نشده برگرد، اما فایده‌ای نداشت. یه روز به سرش میزنه اگر مادرزن و پدرزنم رو به خونه خودمون دعوت کنم شاید به گوش زنم برسه برگرده بیاد خونه، یا اگر متوجه بشه که با مادرزن و پدرزنم و بچه‌ها داریم میریم شمال به قصد اینکه میخوام ویلام رو بفروشم حتما به هم زنگ میزنه. برای همین یه روز میره دنبال این زن و مرد، از خونه برشون میداره، میارتشون خونه خودش، شام درست میکنه و بعد از اینکه شام رو با هم میخورن یه بحث کوچیکی سر زنش با مادرزن و پدرزنش میکنه. اما این بحث خیلی طولانی نمیشه به خاطر اینکه ساعت 11 شب بوده که منصور بلند میشه میره سمت آشپزخونه و تصمیم میگیره یه شیرموز درست کنه که همگی بخورن و شب رو راحت بخوابن. ساعت همون 11 بود. یه وقتی دیدم به نتیجه نمیرسم یه شیرموز درست کردم، چند تا دونه کلوناس پا انداختم توی آشپزخونه ذهن منصور به شدت درگیر بود، چون باورش شده بود زنش به فساد کشیده شده و از طرفی فکر میکرد که مادرزن و پدرزنش قصد دارن زندگیش رو خراب کنن و چون این قلبش درد میکنه میخوان اینو بکشن، اینو به کشتن بدن و از طرفی دختراش رو هم به راه کثیفی که مادرشون داره میره بکشونن، در صورتی که همسر منصور اصلا توی هیچ راهی نیفتاده بود. من احساس کردم حرفی که داره مادرزنم میزنه داره راست میگه. یعنی تجسم کردی که بچه‌هات ممکنه برن و توی کار خلاف بیفتن توی کار خلاف. اصلا به دلم اومد که این اتفاق میفته. یعنی یه لحظه این احساس به تو دست داد بچه‌هات ممکنه برن دنبال خودفروشی؟ اصلا اومد تو دلم که این اتفاق میفته. اصلا اومد که اینا این تصمیمو گرفتن که این کارو بکنن، یعنی مادرشون این کارو کرده که راه فرار از خونه رو به بچه‌ها یاد بده. وقتی این احساس کردم همه جا رو سفید می‌دیدم، چشم هیچ جا رو نمی‌دید. اینها همه فکرهای منفی بود که به واسطه اون حرفی که مادر زنش بهش زده بود توی سرش شکلی گرفته بود و داشت هی بهش پر و بال میداد. شیرموز رو درست میکنه اما توی شیرموز چند تا قرص خواب هم اضافه میکنه. قصد داشت کل خانواده رو بیهوش کنه تا نقشه شیطانیش رو شروع کنه. همشون اون شیرموز رو میخورن و طبق ادعاهای منصور چون اون دارو رو همیشه خودش مصرف میکرده دارو رو خودش تأثیری نداشته، اما بچه‌ها بعد از یک ربع بلند میشن و شب بخیر میگن و میرن که بخوابن. قرصی که استفاده کرده بود به هیچ عنوان قرص قوی نبود و در حدی نبود که بخواد کسی رو بیهوش کنه. حتی این مرد صبر نکرد تا این بچه‌ها بخوابن. حدوداً 35 دقیقه گذشته بود که بلند میشه میره سمت اتاق دخترهاش. تصمیم میگیره دختر بزرگش سلماز رو توی خواب با دستهای خودش خفه کنه. دستهاش رو روی گردن سلماز میذاره و شروع میکنه به فشار دادن. از شدت فشاری که به گردن سلماز میومد سلماز از خواب میپره. منصور چندین بار با مشت به سر سلماز ضربه میزنه تا مطمئن بشه دخترش مرده. اما سلماز چون با زجر زیادی این دنیا رو ترک میکنه تصمیم میگیره بقیه اعضای خانواده رو به واسطه چاقو به قتل برسونه. میره سمت آشپزخونه تا چاقویی که باهاش مرغ تمیز میکردن رو
برداره و دوباره برمیگرده به اتاق دخترهاش. برای اطمینان از مرگ سلماز شاهرگ این دختر رو با چاقو میبره. نهایت خوابیدم. خیلی طول نکشید، یعنی من صبر نکردم که بخوابم. خب یه دفعه اصلا خودم از این رو به اون رو عوض شدم، یه چیزی رفت تو جلد خودم. و اون موقع منصور نبود. من نبودم، نه من بودم، نمیگم من نبودم. میدونم لحاظ روحی روانی. لحاظ روحی روانی من دیگه نبودم، فقط به این فکر می‌کردم که اینا دخترا من میخوام بیچاره کنم، میخوام منو بکشن. چون قرصام می‌خوردم، قلبم گاهو داره درد می‌گرفت. تا اینا میخوام منو بکشن، بچه‌ام از سیر این کار کنم. رفتم سراغ دختر بزرگم، خفش کرد. چشم با کرد گفت بابا، فقط گفت بابا. ولی چشم هیچ چرا نمیدید. هیچ نمیدیدی چیکار داری می‌کنی؟ نمیفهمیدم. میره سراغ ساناز، دختر کوچیکترش. وقتی توی خواب بوده شاهرگ دخترش رو میزنه. از شدت دردی که ساناز توی خواب احساس میکنه از خواب میپره و تلاش میکنه از دست پدرش فرار کنه، اما متاسفانه پدر کار این دخترش رو هم تموم میکنه. چشم با کرد گفت بابا تو چنگم میدم. گفتم بابا بذار راحت شی، بذار شما راحت شی. فقط تو ذهنم این بود که اینا بچه‌های منم میخوام مثل مادرش بکنم. ذهنم این آزارم میداد. زمانی که من بالا سرش دیگه چاقورم آورده بودم اونجا بود دیگه. وقتی اومد دستم پا میزد، دستش گرفتم، گردنش گرفتم، فشار که میدادم چاقو رو کشیدم توی گردنش. خودم بالا سر دختر کوچیکم توی اتاقا؟ آره. چشم با کرد گفت بابا تو چنگم میدم. گفتم بابا بذار راحت از شدت ترس و هیجان آتش شدیدی بهش دست میده. میره به سمت آشپزخونه تا آب بخوره، اما توی مسیر متوجه مادر زنش میشه. بطری آب از یخچال برداشتم، آب خوردم. دیدم مادر زنم نشسته. گفتم چیه؟ مادر زنم میگه کوش من نمیدید. اونم انگار منو نمیدید. یعنی چاقوی دستت اصلا منو خون همه بدن منو برشته. من انگار نمیدید. گفت پام درد میکنه. گفتم بگی دراز بکش خوب بشه. بعدم یه بطری آب برشتم خوردم، یه ذره بیناییم یه ذره بهتر شد. به نظر اینجوری خوابیده. چاقو رو همینجوری کشیدم تو گردنش، کشیدم تا اینجا. سرش فکر کنم جدا شد. سرش جدا شد. از خرخره اون مادر زنم بیدار شد. وقتی بیدار شد نفهمیدم، چاقو رو کردم تو دهنش، کردم تو گلوش. ولی فهمیدم بعد از اینکه این کارو کردم، میفهمیدم که این مثلا این بهم دروغ گفته یا مثلا این کارا رو کرده. مادر زنم از مادر زن کینه‌ای شده بود اون صحنه. کینه گرفت. چاقو رو دوبار کردم تو سینه‌اش. نمیدونم حالا کدوم سمتش کردم، متوجه نشدم. بعد از کشتن کل اعضای خانواده تا 6 صبح میشینه پایین تخت دخترهاش و توی یک خلأ عجیبی فرو میره. بین خیال و باور گیر کرده بود. نمیخواست باور کنه دست به چه جنایت وحشتناکی زده. خون و جنازه عزیزانش رو روی زمین میدید، اما باور نمیکرد که اینا مردن. توی ذهنش مدام مرگ اونها رو انکار میکرد. بعد از قتل چیکار کردی؟ نشستم اونجا همچنین فکر میکرد. رفتی تو اتاق دخترت نرفتی؟ در اتاق دخترم حیوان میکرد. رفتم عطری که خود دخترم یه هفته پیش واسم خریده بود، خوردم زدم به موهاش، بوسش میکردم، نوازش. میدونستی کشتیشون یا نه؟ نمیفهمیدم مردم، نمیتونستم قبول کنم مردم. میفهمیدم مردم، دارتم میگفتم نه نمردم. همونجا تصمیم میگیره به زندگی خودش پایان بده و 340 تا قرص میخوره تا جونش رو از دست بده. البته طبق گفته خودش 340 تا، و بعدش هم رگ 2 تا دستش رو میبره. خواستی زندگی خودت هم تموم شه. تموم شد، چون همه چیز دیگه تموم شده بود. گفتم بذار زندگیم تموم شه. خب تو همون لحظه که این کار کردم، رگامو زدم، چاقو رو هی اینجوری میکشیدم روی این دستم بیشتر مشخص. بله. هی روی میکشیدم. کجای دستتو ببینم؟ بخیه داشته، بخیه‌اش کشیدم. بخیه رو کشیدن. درست. بعد دیگه تلفن موبایلم زنگ زد. داداشم بود. تعجب کردم، گفتم داداشم چرا الان این موقع زنگ زد؟ فکر کنم مثلا پر شده. نمی‌دونم ساعت چنده. یا فکر کنم مردم. تلفن رو برگشتم با زحمت. تلفن بغل دستم بود. تلفن رو جواب دادم، داداشم یه جوری. خب من دست به کاری نزنی ها. زن خونه داداشش. نگران هیچی نباش. چون داداش کوچیکم همه چی واسش تعریف کرده بود. بعد اونم از اینکه من با تلفن پدرزنم زنگ می‌زدم بهشون ساعت 12، 1، 2، 3
همینجوری زنگ می‌زدم. و برادرتون ازش شما خواست که هیچ کاری انجام ندید، اما آره. دیر شده بود. اون تماس برادر دیر گرفته شد. برادرم تقریبا میشه بگی 6 ساعت دیر بهم زنگ زد. آره اگر زودتر زنگ میزد شاید این اتفاق اصلا اگه خودش زودتر جواب میداد. برای برادرش تعریف میکنه که دست به چه جنایت وحشتناکی زده. برادرش سریع خودش رو به محل میرسونه تا نجاتش بده. از طرفی بهش میگه تو باید خودت رو تحویل بدی. صبح 24 مهر ماه برادر منصور با پلیس تماس میگیره و خبر این قتل رو به پلیس گزارش میده. پلیس خودش رو به سرعت به محل این قتل عام خانوادگی میرسونه و با جنازه 2 دختر و یک پیرمرد 79 ساله و یک پیرزن 70 ساله مواجه میشه. اما خبری از قاتل نیست، چون به دلیل خودزنی با یک وضعیت نامناسب توسط برادرش به بیمارستان منتقل شده. بعد از اینکه اقدامات لازم رو برای نجات جون منصور 47 ساله انجام میدن، اون رو به اداره 10 آگاهی منتقل میکنن. به محض رسیدنش همون اول به قتل 4 نفر از عزیزانش اعتراف میکنه. مادر بچه‌ها هرچی با ساناز و سلماز تماس میگرفت یا با پدر و مادر خودش تماس میگرفت، هیچ کدومشون گوشی‌هاشون رو جواب نمیدادن. مادر بچه‌ها توی این مدت خونه برادرش توی کرج ساکن بود. از اونجایی که خیلی نگران بچه‌ها و پدر مادرش بود، با خواهر خودش تماس میگیره. بهش میگه از مامان و بابا خبری داری؟ هرچی بهشون زنگ میزنم جواب نمیدن. خواهرش هم میگه نه من خیلی وقت باشون صحبت نکردم، خبری ازشون ندارم. ساعت 11 صبح ناچار میشه با برادر منصور تماس بگیره و بهش میگه من هرچی تماس میگیرم هیچکس جواب تلفن من رو نمیده. اگر میشه پیگیری کن ببین بچه‌ها حالشون خوبه، چرا جواب نمیدن؟ برادر منصورم میگه باشه نگران نباش، خیالت راحت، من میرم حضوری پیگیر بچه‌ها میشم، بهت خبر میدم. اما بعد از اون تماس برادر منصور هم دیگه تلفن‌هاش رو جواب نمیداده و هر بار مادر بچه‌ها باش تماس میگرفته ریجکتش میکرده. از نگرانی با برادر خودش از کرج راه میفته به سمت خونه منصور، چون میدونسته اون شب مادر و پدر خودش توی خونه منصورن و دارن با هم شام میخورن. کلید خونه رو داشت، در حیاط رو باز میکنه و متوجه میشه که ماشین منصور توی پارکینگ نیست. پله ها رو میره بالا و سعی میکنه یه سر و گوشی آب بده، ببینه صدای بچه‌ها از داخل واحد میاد، صدای پدر مادرش رو میشنوه یا رفتن شمال. بعد رفتیم کلانتری، دیدم همه با یه نگاه خاصی دارن بهم نگاه میکنن، یه جور خاصی، انگار مثلا تو نگاهاشون حرف بود. گفتش که ناراحت نشی ولی این کثافت بچه‌هاتو کشته. اون لحظه اصلا نمیدونم، انگار رو زمین نبودم. تا الان فقط بحث بچه‌هاتون پدر مادرتون هنوز نگفته بود، فقط گفت بچه‌ها رو کشت. زانو زدم کف کلت، فقط جیغ میکشیدم. منصور به پزشکی قانونی معرفی میشه برای تشخیص سلامت روانیش. اما جالبه که طبق نظر کارشناس‌ها منصور به هیچ اختلال روانی مبتلا نیست و بعد از تایید سلامت روانش دادگاه براش تشکیل میشه. با توجه به اینکه بر اساس قانون مجازات اسلامی این پدر بابت قتل 2 دخترهاش قصاص نمیشه، فقط به خاطر اون جنبه عمومی جرمش محاکمه میشه. با وجود اینکه به قتل دخترهاش اعتراف کرده، توی دادگاه میگه میدونم به زودی قرار قصاص شم به خاطر قتل پدر زنم و من چیزی برای از دست دادن ندارم و فقط از همسرم تقاضا دارم قبل از اینکه من قصاص بشم من رو ببخشه و حلال کنه. اما توی دادگاهی که 1 سال بعد تشکیل میشه همه چیز تغییر میکنه. توی گزارش پزشکی قانونی علت فوت این 4 نفر شوک ناشی از خونریزی ناشی از بریدگی نسوج نرم گردن به واسطه جسم تیز و برنده بوده. از طرفی با اشاره به منفی بودن آزمایش‌های مواد مخدر و الکل و روانگردان منصور، فقط تنها چیزی که پیدا میکنن یک خشاب خالی توی خونه از قرص‌های خواب‌آور بوده، همون قرص‌هایی که ثابت میکنه منصور اونا رو توی شیرموز ریخته. همسر منصور توی دادگاه بابت قتل دخترهاش و مادرش از دادگاه تقاضای دیه میکنه
و بابت قتل پدرش تقاضای قصاص و درخواست میکنن حکم قصاص به قوت خودش باقی بمونه، یعنی اگر دیه رو بده یا نده باید قصاص شه. عجیبترین اتفاق این دادگاه دقیقاً همینجاست که منصور توی دادگاه ادعا میکنه من هیچ کس رو نکشتم، من دخترهام رو به قتل نرسوندم و هیچ کدوم از این قتل ها رو گردن نمیگیره و تمام اتهاماتی که بهش وارد شده رو رد میکنه. میگه من هیچ کدوم از این اتهامات رو قبول ندارم، دیه نمیدم و چیزی بابت از دست دادن ندارم و ترجیح میدم قصاص شم. قاضی تعجب میکنه، بهش میگه تو روز حادثه برادرت با کلانتری تماس گرفته، گزارش قتلت رو داده، تو همون روز ساعت 6 عصر اومدی اعتراف کردی. با رد کردن این اتهاماتی که بهت وارده اوضاع رو برای خودت بهتر نمی کنی. منصور با خونسردی تمام میگه من اون موقع تحت تاثیر اون 200 قرصی که خورده بودم و اون تعدادی که اول گفتم 340 تا الکی بود، من 200 تا خوردم. قاضی بهش میگه توی بازجویی‌های قبلی تو به قتل 4 نفر اعتراف کردی، بابت اون چه توضیحی داری؟ منصور باز ادامه میده من اون موقع دوست داشتم زودتر برم پیش بچه‌هام، برای همین این ادعاهای الکی رو کردم تا زودتر من رو اعدام کنین و الانم از قصاص نمیترسم. منصور همه ادعاهایی که تا اینجا کرده رو رد میکنه و حتی قبول نمیکنه اون شیرموز رو خودش درست کرده و به خورد اعضای خانواده داده. حتی بابت نحوه قتل ها که با جزئیات توضیح داده، کدوم جسد چجوری کشته شده، کجا افتاده، همه اینها رو رد میکنه و میگه اینا همش ساخته ذهن من بوده، اصلا یادم نمیاد من این کارو کرده باشم. حالا چجوری تخیلاتش انقدر با نحوه قتل‌ها یکسانه خدا میدونه. قاضی بهش میگه توی بازجویی و دادگاه‌های قبلی حافظت سر جاش بود، چی شد یهویی اظهاراتت یادت رفت؟ منصور میگه من بعد از اون اتفاق به مدت 4 ماه توی بیمارستان روانی امین‌آباد بستری بودم. طبیعیه حافظم جواب نده. در مورد اون مسیج تهدیدآمیزی که برای همسرش فرستاده بود قاضی ازش سوال میپرسه و منصور بهش میگه من اصلا قصد تهدید کردن نداشتم. بله من اون مسیج رو فرستادم، اما قصدم از فرستادن اون مسیج این نبوده که تهدیدش کنم، بلکه منظورم این بود اگر برنگردی توی این خونه دیگه جایی نداری. و جالبتر از همه دعوت از مادرزن و پدرزنش به خونه رو که ثابت میکرد این برنامه با نقشه قبلی اجرا شده میندازه گردن دختر کوچیکش و میگه ساناز از من خواست که شام درست کنم تا پدر بزرگ و مادر بزرگش رو اون شب دعوت کنه به خونمون، وگرنه من اصلا قصد نداشتم باشون تماس بگیرم یا دنبالشون برم. و در نهایت تصمیم گرفت قصاص شه، اما چیزی رو نپذیره. مقصرهای این پرونده خیلی ها میتونن باشن. مادر یا خواهر منصور به خاطر رفتارشون طرد کردن منصور، از طرفی شاید هم مادرزن منصور به خاطر دخالت‌هاش توی زندگی منصور و تحریک کردنش با اون حرف‌هایی که بهش زده بود، شاید هم برادرش به خاطر اینکه تلفنش رو دیر جواب داد. هیچ کدوم از اینها حقیقت اصلی رو عوض نمی‌کنه که منصور قاتل اصلی این پرونده است، ولی قضاوت این که مقصر اصلی کیه با خود شما. ممنونم که تا اینجای ویدیو کنارم بودید و اگر ویدیوهای قبلی رو ندیدید پیشنهاد میکنم حتما بهش سر بزنید و نظرتون رو برام بنویسید. و اگر ویدیو رو هنوز لایک نکردی از همین پایین لایک و سابسکرایب و اون زنگوله رو بزن و مرسی.